تور سینا برای مناجات. در بین راه کسی رسید، شروع کرد شیشید کردن، التماس کردن و گفت من گناه کردم، گناه بدیم کرد و میری از خدا بخواه از من بگذر. بعد گناهشو گفت بسته موسی چیکار کرده. از موسی رفت و یادشم بود، عرض کرد به خداوند که آره این جلما رو گرفت و خلاصه روزش میطلب و مشمول رحمت و مغفرت قرار. خطاب رسید به از موسی، هم بخشیدم، من بخشیدم فقط برو بهش بگو من از تو یک گله دارم. گلم اینه که چرا به تو گفت اینو؟ چرا به تو گفت؟ که تو مطلع بشی، که هر وقت چشم تو بیفته خجالت بکشی. من نمیخوام به این که بنده من کسی خجالت بکشی.